سعی کنین خب بعضی نفرا دی مشکل داره میگه از مموری کارت عکس ما دیلیت شده، یا از کامپیوتر درایور عکس ما دیلیت شده، یا از فلش عکس ما دیلیت شده، یا ویدیو است یا عکس است یا فایل است. صحیح است؟ فهمیدی؟ این دیلیت شده. من میخوام که او را پس بیارم. چی کنم؟ پس بیارم. این چطور پس آورده میشه؟ این توسط ریکاوری پس آورده میشه. این ریکاوری به نام آی کلیر دیتا پاور ریکاوری یاد میشه. باز از این کار دیگه یک ریکاوری است. صحیح است؟ فهمیدی؟ این اگر تقریبا 80% میکشه صحیح، او با 100% میکشه. صحیح، او را باز بخیر طریقش هر دویش یک چیز است. او را باز من بخیر علی فعلا در کامپیوتر من نیست، باز ما پیدا میکنم او را با شما میدم. صحیح است؟ فهمیدی؟ من همین جمع بالا امی آپشن کلیک کو، آیکن کلیک کو. اینجا سه کو خو دیپ سکین ریکاوری یا کی ادوانس فایل ریکاوری امیجه ای آپشن انتخاب کرین. صمیم کدام آپشن انتخاب میکنین؟ او دیپ سکین ریکاوری. صحیح است؟ فهمیدی؟ ایرا کلیک کو. صحیح است؟ ایرا کی کلیک کری ببینید خو اینجا همراه تو دی درایو است، ای درایو است. صحیح است؟ فهمیدی؟ و ای از کامپیوتر درایو است. صحیح است؟ سی درایو است، دی درایو است، ای درایو است. ای از کامپیوتر درایو است. صحیح؟ تقریبا 102 ام بی است. فهمیدی؟ 102 ام بی. خب ما اینجا همراه ما اکسترنال صحیح است یو اس بی است. یو اس بی یا مموری کارت است یا یو اس بی است. ما امی یو اس بی مکمل چند جی بی است؟ 4 جی بی یو اس بی است. صحیح است؟ اینجا فول نشان نمیده خب سی. صحیح است؟ 4 جی بی یو اس بی است. باز اینجا یو اس بی اگر نه شما اگر از درایو خودتان دیلیت کرده باشین درایو انتخاب کنین. صحیح است؟ باز اینجا این انتخاب این تو نه که سبا کدام فلش رو پیدا میکنین در او رو ریکاور کنین، خوب نیست این کارا را. صحیح؟ این انتخاب کو. صحیح؟ ریکاور سمیم چی را؟ ریکاور یادت خو نمیره یا باز تکرار کلیک کو. صحیح؟ اینا این تقریبا صحیح است. این مرحله که مکمل شد صحیح است. باز با تو میگه که امی چیزا را در کدام جای صرف میکنی. نفهمیدید؟ صحیح است؟ را سیو میکنیم سر؟ در درایو سیو کنه، هر جایی که سیو میکنه. صحیح است؟ در درایو سیو کنه. ببینید امی مرحله علی مکمل میشه. خب ما این را استاپ میکنم. صحیح است؟ این که مکمل شد کم ذرا مان باز ما این را پلی میکنم. پس استاپ این را میکشم. صحیح؟ این را انتخاب کنم. صحیح است؟ چی را انتخاب کنم سمیم؟ این را انتخاب کنم. صحیح کو میگم عکس ماس هر چیز است کلش انتخاب کو. اگر تو میخوای فقط عکس را ریکاور کی بازی را انتخاب کو. من میگم کل چیز است اینجا. اچار است. کلش انتخاب کو. صحیح است؟ صحیح است؟ و این را سیو کو. سیو خو یاد داری سمیم؟ بله نه اینجا کنترلش کار نمیکنه. اینجا بیا یک فولدر جور میکنم با نام چی؟ سمیم دیتا. صحیح است؟ بس سمیم دیتا. صحیح است؟ دیتا فولدر به اونجاست به خاطر که یک اضافه دارم. صحیح؟ فقط همینجا بیا راست اونجا میره. نفهمیدی؟ فهمیدیم استاد. خب بیاله منتظر میشیم. صحیح است که پیش برم. گوره این همراه ما ریکاور شد به نام سمیم دیتا. خب ما اینجا کلیک نمی کنم، شاید همینجا شخصی چیزایی از این نفر باشه. صحیح است؟ ما این ریکارد رو میکنم استاپ میکنم.